قبول شید بفهمید هر اعمال زیشت داشتین و اعمالها را باید ترک. یعنی به خاطر الله، نه به خاطر مردم، به خاطر الله و به خاطر که قدر زحمت کشیدین آمدین عبادت بکنین، شواب خواب نمیکنین، میرین در روضه مبارکه که روضة من ریاض الجنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم میفرماید روضه که روضه جنت است، باغ از باغ‌های جنت است، در اونجا برین شب‌های عبادت میکنین، هر دعایی میکنین الله دعا کنه اجابت بگردن، ان شاء الله اجابت میشه. و مقصد مطلب چیست که زبان باید ما به شما یعنی خوب بدونیم. چون پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا میکرد که یعنی رسول الله دعا میکرد و برای ما و شما تعلیم داد یکی و تعلیم بگیره و تغییر بیاره. دعا میکرد که اللهم طهر قلوبنا من النفاق، یعنی پروردگارا دلهای ما را، اولش چیز دل، الله دلهای ما را پاک بگردان. پیغمبر صلی الله علیه وسلم در یک حدیث میفرماید که در بدن انسان یک عضو، یک گوشواره است، اگر همون گوشواره اصلاح شود تمام بدنش اصلاح میشود. همون خودی دعا میکرد و برای ما و شما تعلیم میداد که اللهم طهر قلوبنا من النفاق، پروردگار دلهای ما را پاک بگردان از کبر و غرور و حسد و کینه و دیگه از این پاک بگردان. یعنی دعا میکرد. مطلب دعای رسول الله صلی الله علیه وسلم این است که ما و شما باید تعلیم بگیریم و این دعا را بخوریم و از دل ما کبر و غرور و حسد و کینه را دور بگردانیم. و عملنا من الریا، اللهم طهر قلوبنا من النفاق و عملنا من الریا، یعنی دلهای ما را اول پاک بگردان و اون عملهایی که میکنیم، یعنی نماز میخونیم، طاعت عبادت الله میکنیم، دستگیری میکنیم بیوزنها را، یتیم‌ها را، فقیرها را، هر کسی که دستگیری میکنیم اینها به خاطر ریا نباشه، به خاطر الله باشه. و عملنا من الریا، پروردگار عملهای ما را از ریا دور بگردان. و السینة من الکذب، یعنی زبانهای ما را از دروغگویی، یعنی چی اکاها باشن، چی ابوها باشن، چی مادرها باشن، هر کسی که باشه زبانش از دروغگویی باید باز بداره. یعنی بعضی حالتا میشن که در ما حق میگوی هفتادش میکنه برای میرسونن، خصوصا یعنی اهل زنها هم کارا میکنن، یعنی حرکت کنه تغییر بیارید. و السینة من الکذب و اعیوننا من الخیانه، زبانهای ما را از دروغگویی، از بدگویی، از عقارات دشنام دیگه و دیگه یعنی باز بداریم باید. و اعیوننا من الخیانه، و چشمهای خودم را یعنی خودمان از خیانتگری. مثلا یک برادری مثلا چه خواهر باشه، چه مادر باشه، چه اخا باشه، چه اکا باشه، چه دادر باشه، هر انسانیت، هر بشریت که باشه باید چشمهاش از خیانت دور می‌دارن. یعنی یک خواهر مسلمان میگذرن، یک برادری مسلمان میگذرن، خواهر مسلمان با چشمی بد نگاه نکنه و برادر مسلمان با چشمی بد نگاه نکنه. باید چه بکنیم؟ تغییرات بیاریم. اینجا که آمدیم حرکت کنیم، یگان چیز تعلیم بگیریم، برای خود ما یگان چیز بیاموزیم. یعنی مطلب اون است که یک گالش که برای اینکه طرفی حج کردی ها حاجی هست. یعنی از شما باید دیگر کسا عبرت بگیرن، بگن که ماشاءالله اینا حج رفتن چقدر تغییرات یافتن، چقدر رحمدل شدن، چقدر مهربان شدن. شاید که میگن ما هم بریم اگر به مثل اینها مهربان شد، یعنی گرفته همون عملهایی که بعد که میکرده همونها داخل یک گپی خطا دارن، میگن همون بدبخت که برفت حج مکه و مدینه کرد همون بدبخت ما یعنی همون گناه نشدیم. میگه الحمدلله که حج المبرور لیس له جزاء الا الجنه، حجی که مبرور، حجی که مبارک شده، حجی که قبول شده در اون پاداشی نداره مگر که جنت است. این مسجدی که این حال دیدین این مسجد قبا است. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید که هر انسانی که در خانه خودش طهارت کنه بهترین طهارت بکنه و به این مسجد بیاید، چی سواره چی پیاده، ثم یصلی رکعتین، اصلا در رکعت نماز بخوانه، اجر ثوابش به مثل حج عمره است. این مسجد اولین مسجدی است که در اسلام بنا شدگی و ثوابش به مثل حج عمره است. اکثریت مردمی که شرایط که ندارن میان در اینجا در رکعت نماز میخوانن، اجر ثواب به مثل حج عمره میگیرن. و اولین مسجد که بنا شدگی و رسول خدا صلی الله علیه و سلم همین عمل را ترک نمیکرد. یعنی هر روز شنبه طهارت میکرد، گاه سواره گاه پیاده به همین مسجد می اومد در رکعت نماز میخواند. روزایی که گرم می بود یعنی با سواره می اومد، خواب در شتر، خواب در عصر، خواب در خر می اومد.
روزی که هوا سوکین می بود پیاده می اومد. با همون خاطر یعنی رسول خدا صلی الله علیه و سلم الله تمام گناهاش عفو و مغفرت کرده بود. ما تقدم و تأخر یعنی همش الله عفو کرده بود. بزمی همین عبادتش یعنی چی قدر زیاد بود. از جهتی که نماز زیاد میخوند عبادت الله زیادتر میکرد روحش برام میکرد. با همون خاطر یعنی اکثریت ما و شما حتی قرآن خوانده نمیتوانیم، یعنی دعوای مسلمانگری میکنیم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای ما و شما چقدر یعنی اسلام رو به آسانی آوردن. وقتی که نام رسول خدا صلی الله علیه و سلم رو شنیدیم بگیم صلی الله علیه و سلم. بخیل اما شخصی از که نام رسول خدا صلی الله علیه و سلم میشنوه و به او صلوات میفرسته. یعنی حدیث رسول الله که البخیل یسمع اسمی ولم یصلی علیه، میگه بخیل همان شخصی است که نامی مرا میشنوه و من صلوات نمیفرسته. یعنی بزمی صلوات فرستن رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید که من صلی علی واحدة صلی الله علیه عشرة او صلی الله بها عشرة. یعنی هر یک شخصی که برای من یک صلوات میفرسته الله در جواب برای 10 صلوات میفرسته. و در دیگه حدیث روایت میشه که هر شخصی که 10 صلوات میفرسته الله 10 صلوات میفرسته و هم 10 گناهش عفو میکنه و هم 10 ثواب در نامه اعمالش نوشته میشه. خوشا به حال شخصی که میگه صلی الله علیه و سلم. کسایی که کنیم اینمی بود قبلتین نرفتن این حضرتا، یعنی کوی احد رفتن شهدا در اونجا عمد رسول خدا صلی الله علیه و سلم یعنی شهید شدگی و اونجا 70 شهید در اونجا مسلمان ها یعنی جنگ خود را اگر با کوچگیش بگیریم باید داده بودن با همراه مشرکین. چیزی که دیدیم انشاءالله این روز در قسیستان جمع میشین برای فردا چکو کردن در کار و فردا ساعت 8 سحر بر روضه میرین، یعنی همه جمع میشین یه جای زنکارا میبرن روضه مبارکه. الله سبحانه و تعالی همه اطاعت عبادتتان قبول بفرمایه و از تمام بلاها و آفتهای زمینی و اسمانی گردان دور باشد. الله هر کسی که از ما و شما از دنیا رحلت بدن خداوند تمام گناهاشون عفو و مغفرت بگردانه و داخل جنت الفردوس الاعلی بگردانه و کدام شخصی که یک زنه الله زن دین فرسته بگردانه. حاجیه امین الله اکبر.